میکنم خیلی خوشحالم، اما بیشتر اوقات احساس میکنم غمگین ترینم. انگار که تنها پوچ و درموندم. همیشه تو اینجور مواقع احساس میکنم خودمو نمیشناسم. تو شادی یا ناراحتم و تو شلوغی یا تنها. و فقط تظاهر به شاد بودنه که منو از قضاوت دیگران دور نگه میداره. عشق تو زندگی من مثل یک کلمه آرامش بخشه، اما نه برای همیشه. من دنیا رو به شکل سیاه و سفید میبینم. وقتی سیاهه تنها نیاز دارم از کل عالم دور باشم و وقتی هم که سفیده کل عالم رو با هم میخوام. رابطه با آدما برای من مثل یه دارو عمل میکنه و من مثل یه بیمار هر روز سرخود دوز این دارو رو بالا میبرم. داروی رابطه. همین باعث شده ناخواسته یا که شایدم خواسته وارد رابطه‌های زیادی بشم. رابطه‌هایی که انتهای همشون فقط به یه چیز ختم میشه: جدایی. شاید همه چیز از اون روز شروع شد. از روزی که صداها از پشت در اتاق به هم نزدیک می شدن. صدای جیغ، صدای التماس کردن، صدای شکستن شیشه، صدایی که از طرف پدر و مادرم بود و مدام